دوستان سلام. آقا هرچی جلو میریم جنگ و دعوای باندی و حکومتی خفن‌تر میشه و نظام ولایت به قول خودشون دو قطبی تر میشه. از یه طرف خامنه از سیخ و سنبای کوسه و شیخفری میناله و هشدار میده که اینقدر تیغ به عبای عظما نندازید. ایجاد دو جریانی، ایجاد دو فرقه‌ای، ایجاد دو قطبی در جامعه جزو ضربه های مهلکی است که دشمن دنبال اینه باید بهش توجه. خب وقتی عظما اینجوری میگه دیگه تکلیف دلواپسا روشنه دیگه. حرف سگ و سیلای خامنه ای اینه که بابا این شیخ فریه که داره نظام و دو قطبی میکنه، این حسن کلید سازه که حیا رو از حد گذرونده. یاسر جبرائیلی: روحانی بی‌حیایی را از حد گذرانده است. بنای او بر بی‌حرمتی است و تصورش این است که میتواند از این طریق جایگاهی برای خود دست و پا کند. بله، از اون طرف جوجه آخوندای دلواپس هم به فرمان عظما دست به قلم شدن و با کله رفتن تو صورت شیخ فری. یعنی کار به اونجا رسیده که همچی بیرو درواسی میرن تو شکم رئیس جمهور نظامشون. سایت حکومتی نسیم آنلاین: طلاب حوزه علمیه قم طی نامه‌ای به روحانی اعلام کردند به شما هشدار می‌دهیم عملکردتان در مناقشه صریح ضد بیانات رهبری که شائبه غرض داشتن نیز در آن هویداست از چشم مردم بصیر ایران دور نمی‌ماند. به جناب عالی تذکر می‌دهیم که تضعیف جایگاه رهبر انقلاب به سود جناب عالی نخواهد بود. حالا بشنوید از روباه بنفش، یعنی شیخ فری که خودشو میزنه به کوچه علی چپ و میگه کی؟ کجا؟ شیب؟ بم؟ دو قطبی؟ ما اصلا دو قطبی نداریم. روحانی ادامه داد: ما در ایران کشور دو قطبی و تقابل نداریم. رسانه‌های خارجی کارشان این است که یک کلمه از این و آن پیدا کنند، اینها را روبروی هم قرار دهند و بگویند این یکی مقصودش این بوده و آن یکی مقصودش آن بوده است. این شیخ فری موزمار میخواد با این دو دوز بازی ها بسیجی ها رو خر کنه و کارش زیرزیرکی پیش ببره. اما دلواپسا دستشو خوندن و بهش میگن با قربون صدقه های الکی تو نه ما خر میشیم و نه عظما. جناب روحانی برخی از مواقع به ویژه در موضوع برجام در حالی که در تقابل کامل با سخنان سریع رهبری موضع میگیرد و عمل میکند، اما در پایان اظهاراتش با ابراز ارادت پررنگ به رهبر انقلاب ایشان را هدایتگر اجرای برجام معرفی میکند و هدف خانه نشین کردن امام مسلمین است که اگر چنین قصد و نیتی در مسئولی باشد تردید نکند آن مسئول که به جای خانه نشینی خانه خرابی خودش ختم ماجرا خواهد بود. ملاحظه فرمودید؟ هدف رو هم اعلام کرد. یعنی میگه این کوسه و شیخ فری خیز برداشتن که هر طور شده شاخ خامنه رو بشکنن و خونه نشینش کنن. بعدم تهدید میکنه که خونه نشینی عظما یعنی خونه خرابی شیخ فری. یعنی با زبون بی زبونی داره میگه اگه کشتی نظام سوراخ بشه هممون با هم غرق میشیم. آره همینه، درسته. از اینجا به بعد دیگه دست خودتون نیست، ملت غرقتون میکنن. آقا خوشحال شدیم، فردا بازم خدمت میرسیم.